فردا 8 مارس روز جهانی زن است و مهمان من زنی است که در سالهای اخیر هم مقام خود را بر فعالیت‌های تحقیقی و اجتماعی در خصوص مسائل زنانی ایران گذاشته است و 2 سال قبل کتابی در این باره در امریکا منتشر کرد زیر عنوان جواهرهای الله که پرفروش شد. نینا انصاری که در عرصه‌های فرهنگی، دانشگاهی و خیریه هم فعال است و عضو هیئت مدیره و هیئت امنای چندین مؤسسه در امریکاست، معتقد است که برخلاف باور رایج در غرب، انقلاب ایران برای زنان کشور فقط داستان بدیها نیست. به نظر او بخش بزرگی از فعالیت‌های اجتماعی و برابری‌خواهی زنان ایران ثمره انقلاب ایران است. چه شواهدی برای این نظرات خود دارد؟ خانم نینا انصاری به برنامه به دیگر خوش آمدید. مرسی، خیلی ممنون از خانم انصاری، من میدونم که احیانا ممکنه براتون خیلی راحت نباشه که جواب خیلی سلیس فارسی بدین. بعضی موقع اگر که براتون راحت تری میتونین که بعضی جاها انگلیسی جواب بدین. از شما و بینندگان معذرت میخوام، من فارسیم کمی ضعیفه ولی دارم روش کار میکنم. خیلی هم خوب، البته من امیدوارم که احتیاجی نباشه، ولی خب اگه احتیاج بود اینجوری صحبت می‌کنیم. به هر حال شما کتاب جواهرهای الله در واقع که نوشتی ثمره تحقیقات دانشگاهی و تز دکتراتونه که خیلی هم پرفروش شد و جوایزی هم دریافت کرده. بذار سوالمو از به اصطلاح عنوان این کتاب شروع بکنم و اون اینه که چرا فکر می‌کنید که زن‌های ایران جواهرهای الله هستند؟ ببینید این سوال خیلی مهمیه. جمهوری اسلامی اومده و زنا رو کرده به اصطلاح نفر دوم تو تاریخچه. من هدفم از این تیتر کتاب که تیتر دکترام این نبود ولی تیتر کتاب این هست که تمام زنای ایران همشون با هم فرق دارن. زنای مذهبی هستن، زنای سکولار هستن، همشون در بعد از انقلاب شرکت میکنن، با هم کار کردن، با هم هماهنگی کردن که برای لغو این قانون‌های تبعیض‌آمیز و همشون مثل جواهرهای مختلف میدرخشن و همشون یه رنگ و شکل مختلفی دارن. میخوام از این تیتر بگم که هممون نباید شبیه هم باشیم و میتونیم با هم کار کنیم اگر هدف آخریه. ولی خود سوال من این بود چرا جواهرهای الله؟ برای اینکه این رژیم زنها رو به نفر دوم has relegated them to second class citizens و and it's been based and ordained مقامش تقلیل داده به شهروند درجه دوم. It's been ordained as the will of Allah. I am offsetting that and saying not only they are not second class citizens, they are actually the jewel of the creator. So it's an homage to the Iranian woman. خیلی خوب. حالا ایرادی که منتقدان مسائل دینی و ادغام دین و حکومت کردن میگیرند و منتقدان اسلام میگیرن این که برخلاف اون چیزی که شما میگین همون بر اساس آموزش های اسلام زنها بسیاری از حقوقشون از دست دادن که این آموزش ها از طرف همون الله میاد که شما میگین که اینها زنها جواهرهای الله هستن. بله درسته، ولی من چیزی که دارم میگم که بعد از انقلاب اتفاقا زنها خیلی خودشونو بیشتر نشون دادن. زنها نشون دادن که حتی در تحصیلات از مردا جلو زدن و زنها نشون دادن که با این قوانینی که جمهوری اسلامی کاشته مخالفت دارن میکنن و هر روز میجنگن که این قانونا رو لغو کنن. خب حالا شما توی کتاب جواهرهای الله چند تا محور تعیین کردید به عنوان بدفهمی ها، misconception. بله. که اینها رو مطرح میکنید و تلاش میکنید که به اینها جواب بدید و جواب درست بدید که واقعیت چیست. این misconception ها در جهان غرب دقیقاً چون کتاب شما هم در واقع مخاطب های شما در غرب هستن. کتاب شما به زبان انگلیسیه. شما مثلا میگید که حالا یکی از محورها اینه که من به عنوان سوال شما مطرح میکنم چرا شما فکر میکنید که این بدفهمیه که بسیاری فکر کنن که در زمان شاه آزادی زنان وجود داشت؟ ببینین آزادی زن وجود داشت ولی من به عنوان یکی که تحصیل کرده
I was asked to look at the women's movement in terms of a grassroots movement. دوران اعلیحضرت زنان ایرانی حق دادن، ولی این in an academic context does not constitute a movement, because it was all the laws were embedded and bestowed from above. و این مسئله‌ای که دوران اعلیحضرت بود که بیشتر اکثریت خانواده‌های سنتی این مسیر تندی رو که به طرف غرب westernized society رو درست درک نمی‌کردن و درست قبول نمی‌کردن. اتفاقاً این مسیری که خاندان پهلوی برای زن they envisioned has come to fruition in post-revolutionary Iran. یعنی این the seeds were planted during the Pahlavi era and it's come to fruition during this era. خب حالا شما میگید که به درستی هم میگید که زنان به هر حال نیروی مؤثری در دوران انقلاب بودن و در انقلاب شرکت کردن. بله. ولی خب سوال اینجاست که به هر حال این زنان که شرکت کردن در انقلاب خیلی زود بعد از انقلاب بسیار از حقوقشون از دست دادن. حالا سوال اینه که چرا فکر میکنید که زنانی که شاید میدونستن که زیر حکومت اسلامی خیلی از حقوقشون از دست میدن شرکت کردن به این وسعت در انقلاب ایران؟ نه نمیدونستن. این مسئله رو خانم شیرین عبادی تو کتابشون هم نوشته. خانم شیرین عبادی که یکی از اولین زنان بود که قاضی شد در ایران به خاطر اینکه حکومت خاندان پهلوی به زن حق داد که قاضی بشه. شیرین عبادی درباره این میسکانسپشن خمینی و حرفای اولیه خمینی نوشته بودن در کتابشون ایران اویکنینگ. این اگه شما برین نگاه کنین تمام مصاحبه‌هایی که آقای خمینی کردن از بیرون مملکت قبل از اینکه بیان و جمهوری اسلامی رو پیاده کنن، هیچ وقت به طور اونجوری که باید نگفتن که حق زنها رو میگیرن. بیشتر سخنرانیشون was centered on a return to cultural roots. خود شیرین خانم عبادی هم صحبت این موضوع رو میکنن که این مسئله‌ای که زنها و خانواده‌های سنتی چون این the transition from centuries of Islam to an overnight westernized outlook زیاد باب میل و it wasn't really something that was embraced by a traditional. ولی خانم عبادی حتی نوشتن، من اینو معذرت میخوام باز به انگلیسی میگن، she said it took scarcely 10 minutes after Khomeini landed in Iran that I realized as a woman I had enthusiastically participated in my own demise. So شما اگه فکر کنین یه خانم تحصیل کرده مثل خانم عبادی به خاطر اینکه آقای خمینی درست این مسئله زنان رو درست شمرده نگفته بودن، این مسئله میسکنسپشن بود که خیلی از زنام به خمینی به طرف خمینی پناه بردن. خب حالا سوال شاید برعکس بشه کرد و اون اینه که اگر ما قبول بکنیم که در زمان حکومت پهلوی و به خصوص بعد از اصلاحات ارضی و اون انقلاب به اصطلاح سفید بله. که حقوق زنان تا حدودی تامین شد، حق انتخاب کردن داده شد و از اون به بعد در عرصه‌های سیاسی اقتصادی تا حدود سیاسی ولی بیشتر اقتصادی و اجتماعی ایران زنها خیلی مشارکت داشتن. بله خب حالا چرا این زنانی که به نظر می‌رسید حقوقی دارند تو عرصه‌های اجتماعی بله. تو حقوق به نظر می‌رسید که حقوقی دارند و تو عرصه‌های اقتصادی اجتماعی و تا حدود سیاسی هم شرکت دارند، رفتن در انقلاب اسلامی شرکت کردند که به هر حال این حقوق بود، برای چی شرکت کردند؟ این حقوق بود، ولی خیلی یا خانم عبادی هم میگه این ببینین خیلی چیزا وقتی که خود والحضرت اشرف هم تو کتابشون نوشتن وقتی که خیلی مسیر آدم تند عوض میکنه، خب خیلی ها there was a lot of resentment. خیلی ها فکر کردن ما از جایی که شروع کردیم به حق زن ربط نداشت، به یه overnight trend towards a westernized society بود. وقتی که شما به سرعت حرکت میکنین این مسئله درک کردنش خیلی سخته. برای همین تاریخچه ایران اگه آدم نگاه کنه خیلی تاریخچه کمپلیکیه. هم شما اینو قبول دارین پیچیده است، هم از لحاظ social, political و historical. خیلی تاریخچه
سیاسفیدی نیست به نظر من و من همین که میگم زنان مسئله حق نبود. مسئله این بود که خمینی جوری که صحبت میکرد ممکنه برای عده‌ای was unappealing ولی جوری که سخنرانی میکرد و این برای عده زن مخصوصا زنایی که تحصیل کرده بودن ولی از خانواده‌های سنتی می اومدن این his rhetoric was again I say it not centered on denigrating women but on a return to the cultural more towards our cultural roots not our cultural roots but the way that the traditional family understood and embraced it back then. امروز که نگاه میکنین 38 سال بعد از انقلاب گذشته اون چی که خاندان پهلوی در نظر داشت برای زن ایرانی که زن ایرانی الان اون موقع که رضا شاه و اعلیحضرت این سیستم مکتبی رو برداشتن و they westernized the educational infrastructure اون سیستمی که الان شما نگاه کنین در دوران انقلاب فرهنگی که خمینی گفتش که میخواد جامعه ایرانی رو اسلامی کنه من جمله دبیرستان دبستانا اینا رو درست اگه باید درست میکردن من اینو تو کتابم نوشتم باید برمیگشتن به سیستم مکتبی هیچ وقت برنگشتن به سیستم مکتبی سیستمی که همون سیستمی که خودشون گفتن به امریکا میگفتن the great Satan اونو نگه داشتن و بله و اینو very superficially اسلامسایز کردن و خمینی برای زن نگفت مدارس نرین اتفاقا میخواست زنها به عنوان دخترها به عنوان future mothers برن و پرورش بیان که انسانهای نمونه پرورش شه که یک ایدئولوژی اسلامی رو بتونن به بچه‌هاشون یاد بدن و من به این ایدئولوژی میگم این ایدئولوژی شکست خورده است یعنی که اون چی که فکر میکردن نشده زنها رفتن مخصوصا زنایی که از خانواده‌های سنتی ببینید چند تا از قوانینی که به نظر در مرحله اولیه به نظر خیلی discriminatory به نظر می اومد برای تبعیض‌آمیز برای خانواده‌های سنتی اتفاقا قابل قبول تر بود مثلا این حجاب اجباری مثلا زن رو تو جامعه ورداری جدا کنی تو دبیرستان تو دبستان این در الان که این نگاه میکنه این زنا تمام این زنا are highly educated و قبول ندارن دیگه این قوانین رو ولی اون اول این خانواده ها قبول داشتن اینو براشون قابل قبول بود و دختراشون رو اجازه دادن که تو این مدارس مدارس اجتماعی ولی اون چی که آقای خمینی had envisioned که پرورش یک نسل جدیدی که ایدئولوژی اسلامی رو قبول میکنه این ایدئولوژی برعکس شده تو زنای ایرانی بله بسیار خوب حالا خانم انصاری اگر راحتی من فکر می‌کنم بهتره که بقیه مصاحبه رو به زبان انگلیسی جواب بدید آره من سوالمو به فارسی می‌کنم حالا یک محور دیگه‌ای که شما صحبت می‌کنید به عنوان بدفهمی غربیان نسبت به مسائل زنان ایران اینه که اینها فکر می‌کنن که بعد از انقلاب اسلامی زنها به طور کامل زیر ستم به حال حکومت اسلامی هستند شما با این موافق نیستید چرا ببینین ایمیجی که امریکا به خصوص داره از زنی حالا بهتر شده این سوشال میدیا خیلی مهم بوده has been very instrumental in shattering a lot of these stereotypes whenever I speak at conferences in different venues in media specifically in America many people are surprised that women in Iran despite the oppressive regime despite the discriminatory laws are actually highly educated and actually combating the gender discriminatory laws. Not to mention they have made relative to other oppressive societies tremendous strides. Not only that, their courage, their resilience, and the fact that they continue to remain undeterred and pay a high price for their peaceful activism. So those are the narratives that I'm referring to when you speak to people. I know a lot of Iranians are aware of the trials and tribulations and the specific topics related to Iranian women, but when you speak to a Western audience, they're actually very surprised that women in Iran, despite the regime, has done much to excel. Even the recent parliamentary elections in Iran, Iranian women
the numbers went from 9 out of 290 members to 17, and for the first time since the Islamic regime came into power in 1979, women actually outnumber clerics in the parliament as well. These are very small and incremental steps, but nevertheless, the whole premise is that they are not giving up and they are inching their way forward. ولی بحثی که منتقدان جمهوری اسلامی میکنن میگن درسته که عده‌ای اومدن وارد عرصه فعالیت‌های اجتماعی سیاسی حتی شدند و به قول شما در پارلمان هم نماینده‌هایی از زن هستند اینا، ولی برای این که به بعضی از حقوق، یعنی زنان ایران بعضی از حقوق داشتن، انقلاب اسلامی حقوق رو ازشون گرفت و حالا بایستی با 1001 شکل‌های مختلف بجنگن و هزینه‌های بسیار گزافی هم بدن که تازه برگردن به اون چیزی که قبلا داشتن. درسته، ولی الان شما این جنراسیون جدید حواستون باشه که میدونم که آگاهی a significant number of Iran's population is a young population under the age of 40, about 70%. This is a population that has no memory of the Pahlavi era. The majority of the participants now are young. They were born predominantly after the revolution. Or if they weren't, they were very, very young during the revolution. So they were not part of that echelon that participated against the overthrow of the Shah. This is, and you have to remember that the Islamic regime has thrived in isolation and has tried to predominantly keep its population in isolation, hence, you know, the Cultural Revolution to eradicate all the imprints of the Ancien regime, hence the blockage of Twitter and Facebook. But we all know that Iranians are savvy and they have proxy servers that bypass these blockages. These were all attempts to incubate this newly resurrected population, and it hasn't transpired. But these women that I'm referring to are women that were either very young or were born post-revolution. So these were not the women, maybe their mothers were, and a lot of them have come to write about and talk about how they regret it. As I use Mrs. Ebadi as an example of an educated, accomplished woman who did actually write about this. And I think anyone who writes about when they make a mistake, that's a great thing, because that raises a lot of awareness about when someone is speaking. You need to really look beneath the layers, so to speak. خب حالا شما صحبت از به هر حال بیشتر نسل جدید زنها و دخترهای ایران کردید که اینها با زمان پهلوی بیگانن و الان مشکلاتشون رو دارن مطرح میکنن و سعی میکنن مبارزه کنن. الان مدتیه مثلا. آره مدت، دقیقاً منظورم که بعد از انقلاب. خب تو این زمینه وضعیت مردها چطوره؟ یعنی به خصوص مردهای نسل جدید تا چه اندازه هماهنگ و همراه هستند به نظر شما در بالا تحقیقاتی که شما کردید برای کتابتون؟ ببینین مردا خیلی هاشون، حتی اونایی که من در تماسم، کسایی که من رو توییتر فالو میکنن و اونجوری که آدم میبینه توی میدیا، مردا پشتیبانی زنا رو میکنن. الان شما ببینین چند وقت پیش خانم، بعضی از مردا هستن که به عقیده دارن به مرد سالاری، ولی اکثریت مردا جوری که من میبینم پشتیبانی از زنا میکنن، تا اونجایی که من یادتون نیست که خانم شهرزاد اردلان شوهرشون نمیذاشتن برن و مردا در ایران اومدن با پلاکار نشستن گفتن ما با زن مساویم، ما we are not our wives boss but we're their partners، و اومدن اتفاقا برعکس به خانم اردلان they gave her a voice و هماهنگی کردن و they supported her. مردایی که من الان شما نگاه کنین این ازدواج سفید که رژیم اسلامی داره سعی میکنه اینو از بین ببره. It's not working as usual. The one thing is not only the women are resilient, so are the men. In white marriage is living in sin, couples cohabitating without marriage. So if men are part of this formula, they are subscribing to living with a woman. Not only according to Islamic law, it's a sin, but also women retain a lot of their power in
that they would automatically lose if they would get married to a man. So there is no context for me to firmly believe that this generation of men subscribes to a largely patriarchal ideology. But we have to be careful. There are even women in Iran today, like Marzieh Dastgirdi, who was Iran's first female minister during the Ahmadinejad era, who subscribe and actually endorse the hardline vision of gender equality, specifically in the realm of the family. So there are men and women who do subscribe. But I'm talking by and large, this new generation does not, I mean, I refer to it as a failed ideology. خب حالا یک مبحث دیگه‌ای که شما در کتابتون مطرح می‌کنید به عنوان بدفهمی اینه که در غرب فکر می‌کنن که هیچ گونه تعاملی بین زنای مذهبی و زنای غیر مذهبی در جامعه نیست. ولی شما مخالف این نظر هستید و می‌خواید که درستش رو بگین. چی هست؟ بله، که زنایی که مذهبی هستن و زنایی که سکولار هستن دارن با هم کار می‌کنن. شما دوران 2006 که was the 1 million signature campaign for equality نگاه کنین، زنها از هم زنای سکولار و هم زنای مذهبی با هم کار کردن، هماهنگی کردن. خیلی از زنها درباره این موضوع زنای مذهبی نوشتن که ما قبل از انقلاب خودمون فکر می‌کردیم we have nothing in common with secular women. بعد از انقلاب we all have a common goal و اینی که we all maintain our own ideology, but we are all working towards shattering and breaking the discriminatory laws. So they all have right now a common platform, and they realize that they have to work together in order to possibly make this happen. خب حالا وقتی میگین شما اینا همکاری میکنن با هم دیگه، کجا میشه دید این همکاری؟ ببینین جاهایی که زنای مذهبی دارن همکاری میکنن اینی که اومدن جاهایی که تونستن مذهب رو استفاده کنن و به جوری که you know they're very well versed in religious ideology and the way they work in sync to use a language that would corroborate what they are saying. For example, if you look, a lot of the secular women who use the feminist term are advised by religious women to bypass that terminology when it comes to trying to reverse some of the laws, meaning that this regime does not adhere to a feminist ideology. They look at the word feminism as a Western moniker incompatible with Islam. So in bypassing certain terminologies that religious women are aware would be offensive, that secular women are not necessarily aware of, this is how they work. Khanum Mehrangiz Kar has written extensively about how she, as a secular woman, worked with Sha'la Sherkat, who was a devout woman, and the editor-in-chief of Iran's longest-running feminist publication, to come up with articles that negate the premise of gender discriminatory laws that are... ولی ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم خانم انصاری، ولی منتقدان این نظر شما میگن که اصولاً این همکاری دراز مدت و عمیق امکان نداره. دلیلش هم اینه که هر نوع بازنگری در به اصطلاح یعنی هر نوع I don't know ریویژن در مفاهیم اسلامی اگه بخوان چیزی رو تغییر بدن که دادن تغییر که خب اونا مسئله سر اینه که اینها چون قوانین اسلامی اونها منتقدان میگن چون قوانین اسلامی در جمهوری اسلامی ایران بر اساس شریعت اسلام بنا شده، در نتیجه هر نوع تغییری بایستی با شریعت منطبق باشه و چون نیست در نتیجه نهایتاً به جای نمیرسه. میگم زنای مذهبی چیکار کردن. خیلی هاشون I've written about, I've devoted a chapter to this, have actually shown that a lot of the language in the Quran is very vague at best when it comes to women, and their position in an Islamic society is very vague at best, and they've actually taken a very bold initiative, and these are again women well versed in religious ideology, and have actually come and shown how vague these verses are, and actually shown the fluidity of Islam and the way it has been
embedded by this regime to show that Islam is able to evolve and adapt to the changing needs of a 21st century society. So this is a very bold and important premise. A lot of people think it's blasphemous, but again, religious women have taken this bold initiative to reinterpret passages in the Quran used by the regime to justify the inferior position of women, to negate these passages and say that it isn't exactly as black and white as it looks. بسیار خب، ما خیلی وقت نداریم. آخرین سوالم از شما میکنم و اینکه شما 1 سال قبل از انقلاب و در سن 12 سالگی از ایران خارج شدید و از اون به بعد تماس مستقیمی با جامعه ایران هم نداشتید. از کی و به چرا علاقه‌مند به مسائل زنان ایران شدید؟ من موقعی که برگشتم دکترامو بگیرم، یه مسئله‌ای که همین میگم، ما بیشتر we get most of our information from family and mainstream media in America specifically. من چیزی که برام به عنوان یه دختری که 38 سال ایران نبودم، اون موقعی که تزمو شروع کردم 28 سال بود ایران نبودم، برای من خیلی تعجب آور بود اینه که in the realm of academia, Iran, by definition, the first time Iran has had a women's rights movement has been during post-revolution Iran. Not the rights that they're earning their rights. من برام این مسئله خیلی was very startling and very surprising at the same time, and that's what prompted me to look and research and see why this has transpired during a most unexpected era, how this movement could have even come to fruition and lasted this long. So in order to find out and decipher what's going on today, you have to rewind and go all the way back to the beginning. خیلی متشکرم خانم نینا انصاری. ممنون از شما. ممنون از شرکتتون در برنامه. مرسی.